امشب در 24 تاکید رهبر جمهوری اسلامی بر ادامه آمریکا ستیزی نظام. علی خامنه‌ای میگه نامزد اصلح در انتخابات کسیه که به پیشبرد این سیاست کمک کنه. واکنش تهران به هشدار 3 کشور اروپایی به ایران برای فعال کردن مکانیزم ماشه. نماینده جمهوری اسلامی در سازمان ملل میگه قطعنامه علیه تهران انگیزه سیاسی داره. و واکنش‌ها به آزادی جولیان آسانژ از زندان در بریتانیا بعد از توافق با آمریکا. بنیانگذار ویکیلیکس قراره به توطئه برای کسب و انتشار اطلاعات محرمانه واشنگتن اعتراف کنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رهبر جمهوری اسلامی 3 روز مانده به انتخابات بار دیگه بر سیاست مخالفت با آمریکا تاکید کرده. علی خامنه‌ای نامزد اصلح رو کسی خونده که به پیشبرد این سیاست کمک کنه. آقای خامنه‌ای با انتقاد از سیاستمدارانی که معتقدند پیشرفت از مسیر آمریکا میگذره، گفته کسانی که دلبسته آمریکا باشن همکار خوبی نخواهند بود و از ظرفیت‌های کشور به گفته او استفاده نخواهد کرد. بعضی از سیاسیون در کشور ما تصور میکنن که باید آویزان به این قدرت و اون قدرت بشن. بدون آویزان شدن به فلان قدرت معروف و بزرگی کشور نمیشه پیش رفت. بعضی اینجور فکر میکنن یا خیال میکنن که همه راههای پیشرفت از آمریکا میگذره. نه، اینا نمیتونن. اون کسی که دلبسته آمریکا باشه و تصور کنه که بدون لطف آمریکا نمیشود قدم از قدم برداشت در کشور، او برای شما همکار خوبی نخواهد بود. او از ظرفیت‌های کشور استفاده نخواهد کرد. او خوب مدیریت نخواهد کرد. شهیر شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از کالگری کانادا، مجید محمدی جامعه شناس از نیویورک و علی افشاری تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی با ما هستند. با آقای شهید ثالث شروع می‌کنم. به چه کسی داره اشاره می‌کنه رهبر جمهوری اسلامی؟ یعنی حتی پزشکیان هم دیگه به دفعات در این مناظره‌ها و مصاحبه‌ها و اظهاراتش گفته که پیرو خطوط رهبر جمهوری اسلامیه. بله، خب این صحبتایی که آقای پزشکیان می‌کنه به نظر من یک پشتوانه‌ای داره و این پشتوانه‌اش هم با توجه به اینکه آقای خاتمی هم از ایشون حمایت کرده، خانم منصوری از ایشون حمایت کرده، یعنی جنبش اصلاحات از ایشون حمایت کردن، اینها به این نتیجه رسیدن که به جای تقابل با آقای خامنه‌ای از راه تعامل با قدرت شاید بتونن به نتیجه برسن. اون سیاست رو به نظر من، اون استراتژی رو گذاشتن در واقع کنار و یه سیاست جدیدی پیش گرفتن. در پاسخ به سوالتون مشخصه که ایشون تلاشش بر این هستش، به نظر من تلاشش بر این هستش کسایی که میخواستن با آقای پزشکیان رأی بدن اینها رو از هر نوع تغییری در سیاست‌های کشور دلسرد بکنه، در نتیجه آرای آقای پزشکیان بیاد پایین و به نفع یکی از این دو نفر، یا آقای قالیباف یا آقای جلیلی که بیشتر همسو با ایشون هستن، تمام بشه. هدف ایشون به نظر من برنامه‌ریزی شده و مشخص برای ضربه زدن به آرای آقای پزشکیان بوده و شاید هم در این زمینه ممکنه کسی مثلا اصلاح طلب باشه یا از سر ناچاری بخواد به پزشکیان رأی بده و بعد با حرفای رهبر جمهوری اسلامی نظرش عوض بشه. ببینید اینجوری در نظر بگیرید، آقای پزشکیان اومده مطرح کرده یکی از چیزایی که به خصوص از زمانی که ظریف وارد قضیه شده، یکی از بحثایی که میکنه اینه که ما میخوایم بریم احیای برجام بکنیم، ما باید تحریم ها رو برداریم، ما باید با دنیا رابطه داشته باشیم. چون آقای خامنه‌ای هم تو صحبتش گفتن دنیا که فقط آمریکا نیستش. میدونید یک دلگرمی که آقای خامنه‌ای پیدا کرده اولا این هستش که فروش نفت در 6 سال گذشته الان به رکورد رسیده. 1.5 میلیون بشکه دارن نفت صادر میکنن، زمان ترامپ به 300,000 بشکه رسیده. یه مسئله دیگه که هستش، حالا هرچند که روی کاغذ هستش ولی عضویت در شانگهای بریکس برای آقای خامنه‌ای به اصطلاح موهبتی بوده که تحت به اصطلاح سیاست‌های دولت آقای رئیسی به دست اومده. برای همین هم یه دلگرمی داره. آخرالامر مسئله چین هستش.
این واقعا خریدار 85 تا 90% نفت ایران هستش و این اتکایی که به وجود اومده، این که حالا ما 1.5 میلیون بشکه نفت داریم میفروشه، تماما روی چین هست، عملا روی چین هستش. ولی خب اینا نگاه نمی‌کنه که این در اثر شجاعت و درایت دولت آقای رئیسی نبوده، وضعیت در آمریکا تغییر کرده. نفت بشکه‌ای $70 در سال 2020 رسید در اثر جنگ اوکراین به $100 در سال 2022. تورم 1.2% در سال 2020 رسید به 8% در 2022 و آقای بایدن هم برای خودش هم برای حزب دموکرات هم وضعیت مملکت مجبور بود با فشاری که روی نفت روسیه آورده و تحریمی که روی روسیه گذاشتن نفت ایران رو یه مقدار آزاد بکنن، برای اینکه از $100 هم میرفتش بالاتر و هم تورم رو در امریکا بیشتر میکردش و همین که وضعیت انتخاباتی آقای بایدن رو با دچار مشکل میکرد. اینا زیاد به حساب شجاعت و درایت و فکر آقای رئیسی و دولت آقای رئیسی نباید بذارن. وضعیت دنیا اینطوری بود، اگه جنگ اوکراین نشده بود، اگه روسیه که تحریم نرفته بود، اصلا یه وضعیت دیگه حاکی بود. آقای محمدی، به نظر شما چرا فقط چند روز مانده به انتخابات نظام چنین حرفایی رو میزنه خامنه‌ای؟ حرفای علی خامنه‌ای یکی در بحث آویزان شدن، خب این با رفتار خود علی خامنه‌ای نمیخونه. آقای خامنه‌ای و مجموعه حکومت امروز آویزان روسیه و چین هستند. ایشون با غرب مخالفه، غرب ستیز، اسرائیل ستیز، همیشه هم بوده، چیز تازه‌ای نیست. من فکر کنم تا روزی هم که او رو در قبر بگذارن همین حرف‌ها رو تکرار خواهد کرد. آموزه‌هایی است که از سید قطب گرفته و همچنان اینها رو تکرار خواهد کرد. اما اینکه چند روز قبل از انتخابات این حرفا رو میزنه، دغدغه اصلی علی خامنه‌ای مشارکت هست. به دلیل همین دغدغه مشارکت هست که اینها راه رو باز کردن که آقای پزشکیان در بیعت 1403 شرکت داشته باشه و خب حتما اضافه خواهد کرد. حالا درصدش فکر نمی کنم که مثلا 30-40% باشه، باید در درصدی رو که افزایش مشارکت ما خواهیم داشت در این دوره از مجموعه پایگاه اجتماعی اصلاح طلبان، خاص اصلاح طلبان، باید چیزی در حدود 3 تا 5% باشه که به پایگاه رأی اصلاح طلبانی که شرکت میکنند تعلق پیدا کنه. این که علی خامنه‌ای اخطار میده در مورد اینکه نامزدها به سمت امریکا نرن، اگر از زبان توپچی‌های علی خامنه‌ای در مناظره ها نگاه کنیم، اینها به همراهان آقای پزشکیان دارن پیام میفرستن. صحبت‌های اونها هم در مناظره ها عمدتاً پیام دادن به همراهان پزشکیان در ستادش، مثل آقای ظریف یا دیگر اصلاح طلبانی که با آقای پزشکیان همراهی میکنن، به اونها دارن میگن که این ندای همکاری با غرب، در واقع ندای تنش زدایی با ایالات متحده و اتحادیه اروپا، از این نداها، از این کمپین ها بیرون نیاد. دغدغه علی خامنه‌ای این هست که یک روش بدیلی برای حل مشکلات در برابر روش ها و سیاست هایی که خودش در طی سالهای گذشته عرضه کرده، این به یک گفتمان عمومی تبدیل بشه. البته آقای پزشکیان به نظر من در مناظره ها این گفتمان بدیل رو موفق بود مطرح کرد و پیوستن به توافقنامه‌های بین‌المللی در حیطه‌های بانکی، مسئله برجام، عدم دعوا با دنیا، اینها رو به زبانی که خودش اعتقاد داشته اینها رو بیان کرده و این گفتمان البته در میان مردم هم جاری هست. مردم ایران به دنبال تنش با دنیا نیستن، به دنبال تداوم این وضعیت نیستن. از همین جهت هم خب امکان رأی آوردن آقای پزشکیان امروز که نگاه میکنیم در مقابل نامزدهای دیگر افزایش پیدا کرده. در مناظره هم دیدیم که اینها کاملا 3 نفر در برابر 1 نفر مرتب به آقای پزشکیان حمله میکردن، چون احتمال برد او رو در این شرایط میدن. آقای افشاری، با فرض اینکه حتی 1 نفر مثل پزشکیان یا حتی پور محمدی واقعا بخواد رویکرد جدیدی با آمریکا داشته باشه، واقعا چقدر قابل تصور بدون چراغ سبز خامنه‌ای چنین اتفاقی ممکن باشه؟ مقصودم این هستش که وقتی چیزی به این کلانی که با هویت جمهوری اسلامی گره خورده در نهایت از کانال بیت رهبری میگذره دیگه، اینطور نیست مگه؟ چقدر تفاوتی برای خامنه‌ای خواهد کرد اگر پزشکیان در مسند ریاست جمهوری باشه یا 1 نفر مثل جلیلی؟
به نظر من بخش مهم صحبت‌های خامنه‌ای امروز مسئله آمریکا نبود. تاریخ ایران از گذشته و حال سیاست خارجی رو شاه و در بعد از انقلاب ولی فقیه تعیین کرده. این خیلی روشنه و این بار حالا آقای پزشکیان حرفایی زده ولی تأکیدات چند باره او بر تبعیت از خامنه‌ای، بر اجرای اسناد بالادستی نظام و در مناظره 4 رسما اعلام کرد که قانون اقدامات راهبردی مجلس رو هم قبول داره و بهش ملتزم خواهد بود. بنابراین در بنبست کامل هستش. امروز به نظر من خامنه‌ای مسئله هستش این است که در این انتخابات افزایش نرخ مشارکت تا جایی که هست اولویت هست بر انتخاب گزینه اسلح. مخاطب صحبت‌های امروز خامنه‌ای بخشش پایگاه نظام بودن که در از خامنه‌ای اعلام کرد که اولویت الان نظام این هستش که این رأی بیاد بالا و بالا آمدن رأی هم به زعم اون مشروعیت نظام، اعتماد به سازوکار قدرت نظامه و اصلا مهمتر عبور از بحرانات. و حتی این رو خیلی هم اومد با یه لافزنی خاص خودش گفت سربلندی جمهوری اسلامی. یه مخاطب برای جامعه جهانی داره، برای غربی ها داره، ممکنه دوباره گفتگوها و برنامه‌های در آینده برای مصالحه هست، میخواد قدرت شونه زنی خودش رو بالا ببره و از طرف دیگری به اعلام کرد که تغییری رخ نمیده. ببینید این نکته مهم اینه، اگر فردا پزشکیان رئیس جمهور شد 2 نکته مهم رو گفت. اول اینکه گفت همه کاندیدا همین الان قول بدن که هیچ کارگزاری رو نیارن که ذره‌ای با اصول و موازین انقلاب که میگه یعنی خودش، دیدگاه‌های خودش و آن چیزی که حالا بنیادگرایی اسلامی شیعه محور است و همین اصولگرایان تندرو. به این معنا تکلیف کابینه آینده روشنه. پزشکیان هیچ وقت هم نگفته اصلاح طلب، اینجا بارها اعلام کرد حالا میپیچونه من اصولگرای اصلاح طلبم، اصلاح طلب اصولگرام. خب خود این حرف به لحاظ پدیده تاریخی اصلاح طلبی خلاف اصلاح طلبیه و فردی هم هستش که بارها و بارها در سابقش هم هست حرف زده ولی در عمل مطیع بوده. یعنی حتی اگر این فرد در رأس قوه مجریه قرار بگیره بعید هستش که مثلا در تبعیت از خامنه‌ای وضعیت متفاوتی با جلیلی پیدا بکنه، حتی در شرایط ممکنه قالیباف مقاومت بیشتری مقابل خامنه‌ای بکنه. ولی در مورد پزشکیان این گونه نیست. بنابراین خامنه‌ای پرده برداری کنه طرح خودش. البته اینکه آیا در این حالا دیگه 3 روز هم کمتر شده، در این 48 ساعت آینده باز برگی رو میکنه، مداخله ای رو انجام میده یا نه، این رو ما فردا می‌بینیم. اگر جلیلی و قالیباف با همدیگه توافق کردن این یک امر غیر طبیعیه، باز اشارات از بالاست. اگر نباشه داره پایگاه اجتماعی نهاد ولایت فقیه رو قانع میکنه، آروم میکنه که ریاست جمهوری پزشکیان تغییری در مسیر کلی نظام ایجاد نمیکنه. درست حالا شاید برخی از ما جامعه رأی دهنده رو اگر در چند دسته تقسیم میشه دیگه، یک سری مخالفین و منتقدان نظامن اینا تو این انتخابات نمیان اصلا، یک سری پایگاه نظامه که اصولگرایان اصلاح طلبان. به نظر من بین 25 تا 30% جامعه رأی دهنده ایران اونجا هستن. این اصولگرایان که تماما کاملا در شکل حد اکثری همشون تقریبا میان و اصلاح طلبان به نظر میرسه که اکثریت قاطعشون میان. دسته بعدی که مهم هست این آراء سیال هستش، آراء بینابین هستش، یعنی غیر سیاسی هستن اینها و اونا سرنوشت میزان مشارکت رو تعیین میکنن که یعنی در اصل اون رویارویی که بین کسانی که دعوت به تحریم میکنن و کسانی که دعوت به مشارکت میکنن اینجاست این مرددی و پزشکیان هم شاید بیشتر تو این ببخشید اینو فرصتمون چون کم هست اینو میخوام از آقای شهید ثالث هم بپرسم. چقدر فکر میکنید که نظام واقعا میتونه روی این رأی هایی که آقای افشاری بهش اشاره کرد حساب بکنه؟ یعنی یک رأی دهنده معمولی در ایران که حتی از نظام جمهوری اسلامی متنفره، هیچ علاقه‌ای به خامنه‌ای هم نداره، اما داره روی زمین با اون واقعیت‌ها زندگی میکنه. بچه‌اش باید بره دانشگاه، خرید خانه داره، احتمالاً میخواد سفری بره یا بچه‌اشو دانشگاه بفرسته و فکر میکنه که بین این کاندیدها کدوم شاید زندگی من رو بهتر بکنه. ممکن هست به نظرتون چنین افرادی مشارکت رو بالا ببرن؟ ببینید ما یه فرضی هستش در مورد مسئله مشارکت که به خصوص کسایی که تحریم میکنن انتخابات رو این فرض رو میکنن که به نظر من فرض عجیبی است.
حکومتی که معتقد هستن، خود کسایی که تحریم میکنن، حکومتی که معتقد هستن که یه حکومت فاسدی هست، یه حکومت نادرستی هست، به قول خودشون که حالا یه واقعیت هم هست، نه قول اونا بود، یه واقعیته که دروغ سراپای این سیستم رو گرفته، این چطور ممکنه که بیاد آرا رو و درصد مشارکت رو درست اعلام بکنه؟ خب این یه تناقض اینجا. اگر ما میگیم که ما تحریم میکنیم که مشارکت بیاد پایین، پس این اعتقاد رو داریم که آماری که از توی سیستم میاد بیرون درسته. ولی خب این که قابل اعتماد نیست. در پاسخ به سوال شما آقای فرهزاد، ما باید ببینیم واقعا چه فعل و انفعالاتی در مورد رأی دادن میشه. آیا اینقدر اینا، البته حالا یه عده استدلال میکنن که در سال 92 آقای روحانی با 50.7% در دور اول برنده شد، در صورتی که اگه 1% کم میکردن میرفت به دور دوم. من معتقدم اگر زیاد مسئله فشار بیاد بهش، اینا ممکنه یک دستکاری‌های اونجا بشه که اصلا تمام این تئوری‌های مشارکت و اینا رو بذاری کنار. آیا اینایی که به قول شما مستعصل هستن از بعد زندگی ممکنه بیان در این انتخابات شرکت بکنن و به پزشکیان رأی بدن؟ به نظر من دو دسته میشه. یه دسته که ناامید هستن و ما دیروز دیدیم در قضیه هم این شعارها رو میدادن که ما عدالت ندیدیم، رأی هم نمیدیم. یه دسته دیگه که به هر صورت امیدوارن که با این رأی دادن چیزی عوض بشه. این تحلیلایی هم که حالا ما میشینیم از صحبت‌های آقای خامنه‌ای میکنیم در سطح جامعه، یعنی سطح عامه مردم، ممکن این تحلیل‌ها وجود نداشته باشه. به نظر من دو دسته میشن و باز من اینا در آخر اضافه بکنم، من فکر نمی کنم که این انتخابات در دور اول به نتیجه برسه و میره به دور دوم و مشارکت هم یه چیزی حدود 55% به نظر من خواهد بود در بهترین و بدترین شرایط. آقای محمدی، هر کسی که انتخاب بشه چه تأثیری به نظرتون روی مخالفان و اپوزیسیون جمهوری اسلامی و براندازها به طور خاص خواهد گذاشت؟ اگر جلیلی باشه چقدر شرایط سخت‌تره؟ اگر کسی مثل پزشکیان باشه چقدر شرایط سخت‌تره؟ تفاوت زیادی در کنش‌های براندازان به نظر من نخواهد داشت، به دلیل اینکه براندازان از بسیاری از ظرفیت‌هاشون بالاخص در 2 سال گذشته استفاده کردن. ظرفیت‌هاشون مشخص هست. ظرفیت براندازان در داخل و خارج کشور فعلا در حدی نیست که این حکومت رو پایین بیاره، اما یک تأثیر روانی خواهد داشت. اگر کسی مثل جلیلی یا زاکانی شانسش بسیار پایین هست، ولی اگر کسی مثل جلیلی روی کار بیاد، طبعاً روحیه بیشتری رو به مخالفان و براندازان خواهد داد برای مخالفت با نظام و کار اونها رو در برخورد با پزشکیان یه مقدار دشوار میکنه، به دلیل اینکه پزشکیان حرفهای دوگانه میزنه، درست مثل رفتاری که اصلاح طلبان در سالهای گذشته داشتن. این در واقع دوگانگی ها کار براندازان رو سخت میکنه. اما در مورد میزان مشارکت که یکی از دوستان فرمودند، رأی 55 تا 60% رأیی است که سفارش علی خامنه ای است. این رأی رو به احتمال، یعنی ترجیح شما اینه که جلیلی بیاد تا پزشکیان؟ بله، یعنی ترجیح شما اینه که کسی مثل جلیلی رو قدرت باشه؟ من هیچ ترجیحی ندارم. سگ زرد برادر شغاله. ببینید، بحث این است که کدام یکی از اینها که بیاد تأثیرش روی در واقع برانگیختن براندازان، کسانی که در خارج کشور داخل کشور فعال هستند، اونها رو تشویق خواهد کرد که محکمتر کارشون رو به پیش ببرن. درست مثل دوره رئیسی، کار براندازان با رئیسی بسیار آسانتر بود، چه در عرصه داخلی چه در عرصه خارجی. خب از همین منظر پرسیدم، چون گفتید با جلیلی آسانتر خواهد بود، برای همین پرسیدم آیا بین جلیلی و پزشکیان از منظر براندازی ترجیحتون اینه که جلیلی باشه؟ باز من ترجیح خاصی ندارم. بحثم این است که در میان گروه‌های فعال سیاسی اونها می توانند بیشتر روی در واقع برانگیختن مردم، برانگیختن جامعه بیشتر در موارد خاص حساب کنند اگر جلیلی باشه. ولی پزشکیان به دلیل اینکه فردی است که خیلی نمیاد برخورد مستقیم نمیکنه، حمله نمیکنه، فرد معتدل تری است نسبت به بقیه، کار اونها سخت
سخت‌تر خواهد بود. این نکته هم عرض کنم که در مورد 55 تا 60% این کاری است که این در واقع نتیجه است که علی خامنه‌ای می‌خواهد، سفارشی است که می‌دهد و این سفارش به احتمال خیلی زیاد انجام خواهد شد. نشانش همین است که علی خامنه‌ای کشور رو بر اساس یک نظام تیولداری اداره می‌کنه. سازمان‌ها، نهادهای اقتصادی که علی خامنه‌ای به دست افراد میسپره، به اینها میگه آخر سال شما باید انقدر به من بدید. کاری نداره که اینها این منابع رو از کجا میارن، درآمدها رو از کجا میارن. داده می شود به ازای میزان خاصی. در مورد انتخابات هم این سفارش علی خامنه‌ای است. من اعتقاد دارم که جمعیتی که شرکت خواهد کرد زیر 20% خواهد بود، چون پایگاه رأی اصلاح طلبان و اصولگرایان در داخل کشور بیش از 20% نیست. این رو ما هم در بسیاری از نظرسنجی‌ها در داخل کشور می‌بینیم، هم در نظرسنجی‌های خارج کشور و همچنین در اتفاقی که در بیعت 1400 و 1402 انجام شد، خالی بودن پایگاه‌هایی که رأی رو جمع می‌کردن کاملا این واقعیت رو نشون میده. جمهوری اسلامی ظرفیت رأی سازی داره، اینها تکلیف الهی دارن که این نظام رو حفظ کنن، همانطور که تکلیف الهی داشتن که در تابستان 67 بین 3 تا 10 هزار نفر رو بکشن. این کار سختی نیست، خیلی راحت. امروز هم با شماره ملی این رأی‌ها رو جمع میکنن، میلیون ها نفر هست مردن، زندن، اینها شماره‌های ملیشون در اختیار حکومت هست. در دوره گذشته برای بسیاری از افراد تکست آمد که شما با کارت ملیتون میتونید رأی بدید، با تلفن. ببینید اینا کارهایی است که جمهوری اسلامی انجام داده، در این دوره هم انجام خواهد داد. با نشان دادن 10 حوزه، 20 حوزه، 30 حوزه نمیتوانند مردم رو فریب بدن. من در یکی از دوره‌هایی که انتخابات خبرگان در تهران برگزار میشد و روز بعد 3 میلیون رأی رو اعلام کردن، حدود 4-5 ساعت در تهران گشتم، تمام حوزه‌های رأیگیری در تهران خالی بود. ببینید جمهوری اسلامی نشان داده است که این ظرفیت رو داره، از این ظرفیت استفاده خواهد کرد. ممنونم از هر سه شما آقایون. شهیر شاهد ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از کلگری کانادا، مجید محمدی جامعه شناس از نیویورک و علی افشاری تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی. نماینده جمهوری اسلامی در سازمان ملل گفته آمریکا، بریتانیا، فرانسه و آلمان قطعنامه‌ای با انگیزه سیاسی در جلسه اخیر شورای حکام درباره برنامه هسته ایران پیشنهاد کردند. سعید ایروانی گفته برجام کامل نبود اما همچنان بهترین گزینه است و به گفته او به رغم نقص‌های سیستماتیک گسترده توسط آمریکا و اروپا، احیای برجام به نفع هم است. در نشست دوره‌ای شورای امنیت سازمان ملل درباره نحوه اجرای قطعنامه 2231 و برجام، نمایندگان آمریکا و ترویکای اروپایی در سازمان ملل بر اجرای سازوکارهای بازدارنده از جمله امکان فعال کردن مکانیزم ماشه تاکید کردند. This resolution is due to terminate in October next year. قطعنامه 2231 اکتبر سال آینده به پایان میرسه. از این رو 16 ماه آینده برای پیدا کردن راه حلی دیپلماتیک درباره بحران اتمی ایران خیلی مهمه. بسیار نگران کننده است که گزارش‌های اخیر مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی یک بار دیگه نشون میده ایران با ادامه فعالیت‌های هسته‌ایش که بعضی از اونها غیر قابل برگشت و بسیار فراتر از محدودیت‌های توافق برجام هستند، برجام رو توخالی و بازگشت به مذاکره رو دشوارتر کرده. ما یک بار دیگه درخواست اون از ایران رو برای توقف تشدید تنش و بازگشت به تعهدات برجام تکرار می‌کنیم. حسین علیزاده، دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌المللی از لندن، و دامون گلریز، تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه از لاله با ما هستن. آقای علیزاده، به نظرتون داریم میریم به سمت فعال شدن مکانیزم ماشه؟ 3 کشور ترویکا با نامه‌ای که به شورای امنیت فرستادند این ژست رو گرفتند، ولی در متن نامه هیچ تصریحی نشده مبنی بر اینکه ارادهشون بر این است که مکانیزم ماشه فعال بشه. و حال میدونید تا اکتبر 2025 که قطعنامه 2231 منقضی می شود، فعلا 16 ماه فرصت داریم. در بیانیه‌شون آمده بود که این 16 ماه بسیار اساسی است. سفیر جمهوری اسلامی هم در موضع‌گیری که کرده گفته بیایم برجام رو احیا کنیم، گرچه میدونیم قابل احیا نیست، ولی فضایی که الان شکل گرفته
گرچه از درونش می شود این رو مستفاد کرد، اگر توافقی حاصل نشود این سه کشور مصمم هستند در کنار ایالات متحده مکانیزم ماشه رو فعال بکنن. این رو می شود مستفاد کرد، اما تصریح به این موضوع نکردن. سفیر جمهوری اسلامی هم آمده گفته خیلی خوب پس بیایم برجام رو احیا کنیم، یعنی دوباره مذاکره، روز از نو روزی از نو، مذاکره و خب تا این مدت 16 ماه هم سپری بشه. به هر حال سخنم اینطور کوتاه کنم که پس از قطعنامه‌ای که همین سه کشور اروپایی در آژانس خرداد ماه گذشته، یک ماه پیش ارائه دادن و قطعنامه تصویب شد و راه گشوده شد که به شورای امنیت بروند، الان هم شورای امنیت رو مطلع کردن که تهران وظایف خودش رو انجام نمیده. اگر توافق سیاسی و دیپلماتیکی حاصل نشود، می شود گمان زنی زد که این گمان زنی کرد که بله اونها به طرف فعال کردن مکانیزم ماشه خواهند رفت. آقای گوریز، در حالی این حلقه داره تنگتر میشه که زمان زیادی تا انتخابات ریاست جمهوری ایران هم باقی نمونده. طبیعتاً رهبر جمهوری اسلامی هم میدونه که رویکرد جهانی داره عوض میشه آرام آرام در مورد برنامه هسته ایران. چقدر فکر میکنید که سرنوشت انتخابات ریاست جمهوری ایران میتونه تاثیر بذاره روی احیای برجام، فشارهای بیشتر یا یک پارادایم جدید در مورد برنامه هسته ایران؟ درود بر شما آقای فرستاد، دوست عزیزم آقای علیزاده و همچنین بینندگان عزیز. ببینید، به نظر من انتخابات در جمهوری اسلامی به خصوص این یک نوع رأی گیری از نگاه تزیینی کمکی میتونه بکنه در فضای رسانه‌ای، ولی در نهایت دیگه فکر میکنم مردم ایران خیلی بهتر میدونن که تصمیم گیر نهایی خامنه‌ای و شورای امنیت ملی به عنوان بازویی هستش که از نظر جمهوری اسلامی این تصمیمات رو میگیره. از این جهت من فراتر میرم حقیقتش. ببینید، اتفاقاتی افتاد در این مدت بعد از تصویب قطعنامه شورای امنیت که نشون میده که به نظر میرسه که توافقاتی یا حداقل گفتگوهای مذاکراتی از طریق عمان بین تهران و واشنگتن در حال انجامه و این مذاکرات هستش که به نظر من پالسایی که ما از ایران میگیریم، صحبتی که امروز سفیر حکومت در نیویورک انجام داده که نوعی عملا میخواد از الان نشون بده که ما هستیم که پیشنهاد این رو دادیم و تأثیر بذاره روی موضوع رأیگیری روز جمعه، همه برآیند اونه. جمهوری اسلامی متوجه شده که این بار اروپا جدیه و 18 اکتبر 2025 اگر توافقات جدی و اراده سیاسی جدی، نه بازی کردنی که تا الان انجام دادن با جو بایدن، وجود نداشته باشه، واقعا غرب از مکانیزم ماشه برای بازگرداندن همه تحریم‌ها استفاده خواهد کرد. روسیه و چین هم از این، چون چین کمتر، روسیه مشخصاً بیشتر، حمایت خواهد کرد، حالا به شکل خودشون، و این حکومت با چالش‌های بسیار بسیار بزرگی مواجه میکنه. دیگه بر همه فکر میکنم محرزه که مسئله تحریم‌ها بیشترین تأثیر رو روی اقتصاد گذاشته. امروز خبری اومد یا دیروز خبری اومد که رئیس اتاق بازرگانی گفته که سالی در یک دهه گذشته، دهه 90، سالی 120 میلیارد دلار این تحریم‌ها به اقتصاد ایران ضربه زده و هزینه به بار آورده. از این جهت مردم متوجه هستن و این را حکومت هم میفهمه. من فکر میکنم مذاکراتی در پیش قرار بود امریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها اتفاقا به خاطر همین موضوع اکسیوس 18 ژوئن این رو گزارش داد، دیداری بکنن در واشنگتن که به نظر میاد هنوز انجام نشده و حکومت به دنبال اینه که این رو به شکل خودش، به شکل نرمش قهرمانانه این مذاکرات رو در عمل هم به پایگاه اجتماعی خودش بتونه بفروشه و از طریق این مذاکرات از جلوگیری بکنن از اینکه تمامی تحریم‌های دوران پیش از برجام برگرد. آقای علیزاده، این اراده رو در واشنگتن و در تهران می‌بینید که بخوان دوباره به یک توافق جدید برسن؟ خیلی دشوار هستش تا انتخابات ریاست جمهوری ایران نتیجهش بیرون نیاید، معلوم نیست. این که می‌بینیم آقای ظریف به حدت و شدت در کنار
ایستاده و خیلی هم با زبان تند دیگه داره الان حرف میزنه. دیگه وزیر که نیستش که طفل کودکزاد برجام هم رو دستش باشه هی بخواد مراقبت از این کودک بکنه. نه دیگه اون برجام رو هم که براش بر سرش روز آمده. او قطعا نگاه به آینده تحولات منطقه ایران و جهان داره که این چنین با حدت و شدت آمده کنار آقای پزشکیان ایستاده. حالا در فرض اینکه آقای پزشکیان سر کار بیاد و دوباره مدار دیپلماسی جمهوری اسلامی به دست آقای ظریف یا احدی از اعضای تیم آقای ظریف بیفته و فرضاً بر این بگیم در اون طرف آقای بایدن سر کار باشد، بله در این 6 و 16 ماه آینده امید این که برجامی یا شبه برجامی یا توافقی حاصل بشود خب قابل پیش بینی است. اما اگر فرض ما اینطور بشود که این طرف آقای پزشکیان باشه و آقای ترامپ باشه، این طرف آقای جلیلی باشه اون طرف آقای ترامپ باشه، این طرف آقای جلیلی باشه اون طرف آقای بایدن باشه، ببینید صور مختلفی متصور هستش و بنابراین این که یک پروسه مذاکرات جدی مانند برجام شکل بگیره مثلا با از جلیلی حرفا بیرون نمیادش، قالیباف هم همچنین بیرون نمیادش. بنابراین چون هنوز صورت مسئله انتخابات ریاست جمهوری در ایران و در امریکا مشخص نشده، پاسخ دادن به این پرسش بسیار سخته. ولی یک چیز رو میشود قطعی و یعنی با گمان بسیار بالا نگاه کرد. ببینید من حالا چون خیلی پرسش کردید در مورد انتخابات، یه ذره بحث رو ببرم رو انتخابات، نظر خودم رو اینجا یه چیز بگم. ببینید من میخوام بپرسم که آقایونی که میگن بریم شرکت کنیم در انتخابات، خیلی خوب، هر شرکت کنید، هر کسی هم انتخاب شد. هر کسی انتخاب شد فردایی که در کرسی ریاست دولت در پاستور نشسته، به نظر شما اولین مسئله‌ای که از او مطالبه میشود چیست؟ مطالبه میشود که اشتغال رو زیاد بکنه، ایجاد بکنه؟ مطالبه میشود پول ایران رو قوی بکنه؟ نه. مطالبه می شود پاسپورت ایران رو قوی بکنه؟ نه. امنیت ایجاد بکنه؟ نه. مطالبه می شود مسئله جنگ غزه رو جلو ببره. فرقی نداره آقای پزشکیان باشه یا سعید جلیلی باشه یا آقای قالیباف باشه. این اراده نظام هستش که مسئله جنگ غزه آنچنانی که مطلوب حاکمیت هست انجام بره. خب حالا من آقای پزشکیان باشم، رفتم تو کابینه هم نشستم، میخوام بیام به این قولها و وعده هایی که دادم سر و سامان بدم، نمیدونم به زنان و نمیدونم اشتغال زایی و ثمران و اینا چجوری میخوام بهش برسم، در حالی که مسئله اولی که از من مطالبه میشود مسئله این که به غزه برسم، اونجا پول بریزم، نیرو بریزم. ببینید حالا الان که این روزها هم خبر احتمال جنگ اسرائیل و حزب الله بالا گرفته، الان در این وضعیت قرار داریم. خب چه فرقی داره آقای پزشکیان باشه یا آقای قالیباف باشه؟ و اتفاقا اگر آقای پزشکیان به عنوان نیروی اصلاح طلب بیاد سر کار، خب این بایستی تمام حیثیت اصلاح طلبا رو همون مصروف جنگ غزه‌ای بکنن که اصلاح طلبا هم میدونستن که جنگ تقریبا بیفایده‌ای بود شروع شده. به هر حال مسئله بسیار غامض هست، روشنی الان در دست نیست. ممنونم از هر دوی شما. حسین علیزاده، دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن و همینطور دامون گلریز، تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه لاهه. جولیان آسانژ، بنیانگذار وبسایت افشاگر ویکیلیکس، بعد از سالها مناقشه حقوقی در نتیجه توافقی با دولت آمریکا از زندانی در بریتانیا آزاد شد و قرار به زودی به کشورش استرالیا برگرده. آقای آسانژ که از سال 2019 در بازداشت به سر می‌برد، بریتانیا را ترک کرده و قرار به زودی در برابر یک قاضی فدرال آمریکا در جزایر ماریانا در اقیانوس آرام حاضر بشه. بر اساس توافق با دولت آمریکا، آقای آسانژ فقط به یک اتهام کیفری مبنی بر توطئه برای دستیابی به
و افشای اسناد محرمانه آمریکا اقرار میکنه، اما قراره حکم استردادش به آمریکا لغو و به استرالیا نزد خانواده‌اش بازگرده. آقای آسانژ پیش از این با 18 اتهام در آمریکا و اتهام حبس ابد روبرو بود. حدود 2 ماه پیش جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا اعلام کرد به درخواست دولت استرالیا روند پایان دادن به پیگرد قضایی آسانژ رو بررسی میکنه. استلا آسانژ همسر او به رویترز گفته آقای آسانژ بعد از پذیرفتن جرم از دولت آمریکا درخواست عفو میکنه. من فکر می‌کنم اقدام صحیح دولت ایالات متحده باید این بود که پرونده را به طور کامل کنار بگذارد. بدیهی است که ما به دنبال عفو خواهیم بود، اما این واقعیت که طبق قانون جاسوسی در ایالات متحده اعتراف به گناه در برابر افشای اطلاعات امنیت وجود دارد، یک نگرانی بسیار جدی برای خبرنگاران و به طور کلی روزنامه‌نگاران در زمینه امنیت ملی است. آرش آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن دی سی با ماست. پیش از هر چیزی یه سوال فنی ازتون بپرسم آقای آرامش. میبینم که الان جتی که آقای آسانژ رو داره از بانکوک حمل میکنه به سمت جزایر ماریانای شمالی، حدود 1 ساعت دیگر فرود میاد. میدونم که این جزایر قلمروهای فراساحلی آمریکاست، ولی چرا در اینجا؟ خب من اگر سوالی که شما میپرسین بعضی موقع فل بداهه، خب من جواب این سوالو بلدم، ولی اگه آدم آمادگی نداشته باشه آبروریزی میشه تو تلویزیون. ولی این جواب سوال شما برمیگرده به عرض کنم حضور شما جنگ ایالات متحده با امپراتوری اسپانیا. این جزیره کوچیکی که شما میبینید در بخشی از جزایر گوام حساب میشه. گوام ایالت نیست ولی خطه ایالات متحده حساب میشه. 1898 ایالات متحده با امپراتوری اسپانیا درگیر شد. پورتوریکو که الان خطه آمریکاست، کوبا که کشور مستقل، فیلیپین و جالب از وقتی که شروع کردیم بعد با آقای آسانژ صحبت کردن، این چراغ منم هی داره چشمک میزنه. یعنی عجیبه که هیچ وقت نور افکن ما مشکل نداشت، الان داره این چشمک میزنه از تئوری های توته. ولی این 4 خطه ایالات متحده تصرف کرد. کوبا و پورتوریکو، کوبا معذرت میخوام، و فیلیپین مستقل شدن. گوام هنوز بخشی از خاک ایالات متحده است ولی ایالت نیست. ما یا ایالت داریم یا استیت، خطه داریم یا تریتوری یا دیستریکت داریم که مثلا همین منطقه حفاظتی کلمبیا که واشنگتن پایتخت اونجا است. این ماریانا میشه یکی از بخش‌های از اون گوام. گوام یک سرزمین نسبتاً یک جزیره نسبتاً مهم، نسبتاً که از لحاظ استراتژیک برای ایالات متحده بسیار مهمه. حضور گسترده ارتش ایالات متحده اونجا هست و اونور دقیقاً در وسط آبهای اقیانوس آرام هست. حالا چرا ایشون نمیخواسته بیاد به ایالات متحده؟ همونطور که میدونید نقشه رو که نگاه میکنید ما 50 ایالت داریم، چند تا فکر کنم 4 تا یا 5 تا خطه داریم. از این 50 تا ایالت 48 تاشون به هم متصلن، از شمال شرق مین تا جنوب غرب کالیفرنیا، جنوب شرق فلوریدا تا شمال غرب ایالت از موضوع واشنگتن. با واشنگتن دیستریکت کلمبیا اشتباه نشه، ایالت واشنگتن. این 48 تا این وسطن. 2 تا ایالت دیگه داریم که 50 تا رو تشکیل میدن ولی متصل نیستن. یکیش آلاسکاست که اگه برید بالا به کانادا متصل میره تا روسیه. اون یکی هم هاوایی که یک جزیره، یک سلسله جزیره است، اونم در آبهای اقیانوس آرام است. نگاه کنید اتفاقا آلاسکا از لحاظ سایز بسیار بزرگه، با اینکه یک ایالت حساب میشه و خیلی هم خالیه، ولی یکی از وسیع‌ترین ایالت‌های امریکاست. فکر کنم 1/5 سایز کل کشور یا همچین چیزیه. در اصل آقای آسانژ نمیخواست بیاد و هواپیماش در خاک ایالات متحده در این 48 ایالت یا اون 2 تا ایالت بشینه. به خاطر همین یک جوری هواپیما رو چارتر کردن، هواپیما رو گرفتن که بره به خطه بشینه. یعنی هنوز میاد در منطقه فدرالی مثل پورتوریکو، مثل گوام یا مثلا جزیره ماریانا، ولی در ایالات متحده به خاک نمیشینه. چرا؟ چون بتونه بره اونجا. درسته که اونجا شما هنوز تحت پرچم، تحت خاک ایالات متحده هستید، میتونه بره جلوی قاضی فدرال تفهیم اتهام بشه. قاضی فدرال اون حوزه استحفاظی او رو تحقیق با کمک دادستان فدرال اون منطقه تفهیم اتهامش کنن. قاضی باید این پلی اگریمنت یا این به قول معروف معاوضه یا معامله جرمی کیفرخواست رو قبول کنه. یادتون باشه زمان مثلا پسر آقای بایدن، هانتر،
به یک همچین توافقی رسیده بود دیگه با دادستانی، ولی قاضی قبول نکرد، گفت اون از سر و اول و وسط آخرش مشکل داره. دادستانی و متهم میتونن با هم دیگه کنار بیان، ولی قاضی باید قبول کنه. به احتمال زیاد قاضی رو قبول میکنه. به بحث حقوقی زیاد من فکر میکنم دیگه این کابوس برای آقای آسانژ دیگه کم کم داره تموم میشه. شما میدونید دیگه من خودم نظرات شخصی خیلی خوبی نسبت به آقای آسانژ ندارم، اما یک بحث حقوقی گسترده در مورد آزادی بیان و امنیت ملی هست که ما با اون عادلانه باید اون رو نگاه کنیم. حکومت‌ها تا چه حد میتونن امنیت ملی رو بهانه بکنن برای سرکوب آزادی بیان، از اون طرف حد و حدش کجاست؟ آیا با که شما میاد جان سرباز، افسر و آدم‌های بیگناه رو به خطر میندازید، اون دیگه با آزادی بیان میرسه؟ یعنی یک بالانسی باید ایجاد بشه و این بحث واقعا به نظر من حقوقی، تکنیکی و منصفانه‌ای هست که داشته باشیم. خودتون توصیف کردید کابوسی بود برای آقای آسانژ و انصافاً هم بود، یعنی فشاری که دولت ایالات متحده آمریکا روی او گذاشت کم سابقه است اگر بی سابقه نباشه، به خصوص برای حکومتی که در سراسر دنیا به کشورهای دیگر میگوید که اجازه بدید جریان آزاد اطلاعات شکل بگیره، اجازه بدید روزنامه‌نگاران آزاد کار بکنن. چقدر به نظرتون بیش از اندازه دولت آمریکا از قدرتش برای شکستن آقای آسانژ استفاده کرد؟ نظر شخصی ما اول میگم، بعد بریم سراغ قسمت‌های تکنیکی این قضیه. به نظر من آقای آسانژ خواسته و ناخواسته بخشی از دستگاه اطلاعات امنیت روسیه بود و اینا میگم خیلی ممکنه با این قضیه مخالف باشن. ایشون کاری که در سال 2016 کرد، فله‌ای آمدن و تمام اسناد حزب دموکرات رو ریختن توی ایمیلایی که منتشر کردن. قبل از اون در سال 2010 2011 با اسناد ویکیلیکس که آمد یکی از سربازهای ایالات متحده رو اون رو به قول من اخفال کرد که اونم الان آقای چلسی، خانم چلسی منینگ، موقع پیتن منینگ بود، چلسی منینگ، بله، او ایشون هنوز در ارزم به حضور شما زندان هست به خاطر اینکه در چیزای طبقه بندی شده به ایشون داد. ولی چند تا کاری کرد که به نظر من خیلی از لحاظ اخلاقی مشکل دار بود. نکته اول، خیلی موقع می‌بودن فله‌ای اطلاعات رو همجوری می‌ریختن. مثلا شما اگر معاون شهرداری فلان شهر بودید در مولداوی، در اوکراین، در رومانی، یا بریم سر کشورهایی که مشکل دارن، ایران، کره شمالی، کوبا، و برای دخترتون ویزا می‌خواستید بگیرید، می‌برید در فلان کنسولگری ایالات متحده، در فلان سفارت ایالات متحده صحبت می‌کردید و اطلاعاتی رو هم با کنسولگری در میان می‌گذاشتید. حالا ممکن بود شما مسئول برنامه هسته‌ای نبودید، نه، مثلا معاون فرهنگی شهرداری یاسوج، من همین به عنوان مثال استفاده می‌کنم، واقعا به یاسوج هیچ ربطی نداره، ولی دیگه معاون فرهنگی شهرداری یاسوج مثلا آمده اونجا، اینا آمد ایشون اسم تمام کسانی که این سالها با ایالات متحده حتی به صورت دیدار می‌آمدن در این سفارتخونه‌ها همجوری فله‌ای ریخت. عده زیادی هستن که هنوز ما از عاقبتشون خبر نداریم، عده‌ای که یا کشته شدن توسط سرویس‌های امنیتی ایالات متحده، روسیه، کره شمالی، چین، جمهوری اسلامی و گروه‌های مسلح در عراق و لبنان. این اسامی کسایی که کاملا ناپدید شدن، عده‌ای مثل که ما به صورت فکت میدونیم که شکنجه شدن و اذیت شدن به خاطر همین اطلاعاتی رو که ایشون بدون اینکه، ولی این قضاوت اخلاقی شماست دیگه، قضاوت حقوقی نیستش که چرا اسم این افراد رو منتشر کرده، کما اینکه خود اونها میگن بسیاری از اسم‌ها رو مخفی کردن. به نظر من روزنامه‌نگار موقعی که این نظر بنده است، فکر می‌کنم قانونم تا بسیاری این رو حمایت میکنه در آمریکا. شما به عنوان روزنامه‌نگار اگه مطلبی رو به دست آوردید، حتی طبقه بندی هم شده، میتونید منتشر کنید، کسی هم شما رو نمیاد بگیره. اما بفهمن کی مطلب طبقه بندی شده به شما داده، بالاخره یک آسانجی، یک اسنودنی، یک آقای چلسی منینگ یا خانم چلسی اینجا بوده که دسترسی داشته به اسناد طبقه بندی شده. اون طرف یه چیزی رو امضا کرده، یک قسمی خورده، یک سوگندی خورده، یک قراردادی داشته بود، دولت اون رو شکسته، پدر اون رو در میارن. اما ولی شما به عنوان یک روزنامه‌نگار، همین کارو با خانم چلسی منینگ دارن میکنن، ولی آقای آسانج نه شهروند آمریکا بود، نه پاشو در آمریکا گذاشته بود و به ادعای خودش هیچ نقشی نداشته. همون دیگه، اون به اینجا موقعی که ایشون تشویق میکنه و فراهم میکنه عرصه رو برای شکستن قانون. این بحث دولت اینه، بحث دولت این که ایشون نشسته بود کاملا بدون که دخیل قضیه باشه و من اومدم مثلا گفتم آقای فرزاد، من 12,000 صفحه از اسناد پنتاگون رو دارم میخوام خدمت شما بدم. شما گفتید حالا اونجا بذار من بعدا نگاه میکنم. نه، شما اومدین تو گوش من خوندید، روایت به من فراهم کردید و سالش گفتید آرامش اگه خواستی این کارو بکنی از اینجا بزن، این ایمیل استفاده کن، اینا امروز نیستن، فلان کن، بیسار تمام، یعنی تسهیل کردید و تسهیلاتش رو فراهم کردید، aiding abetting و معاونت کردید در جاجو. ببینید یک بحث دیگه هم هست، در نهایت قضیه حکومت‌ها
خوبی و بدیشون روی یک نمودار میفته دیگه. حکومت خوب مطلق که نداریم دیگه، بالاخره حکومت خوب بریم بد. اینجا ایالات متحده بله حالا بحثش جداست، در هر صورت به نظر من یک روزنامه‌نگار باید آزاد باشه این کار انجام بده، ولی اون کسی که سوگند خورده به قراردادی امضا کرده برای حفظ منافع ملی کشوری باید اون سوگند پایدار باشه، وگرنه باید تبعاتشو ببینه. ولی اینطور دیگه. ممنونم. آرش آرام شوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن و ممنون از شما که بیننده 24 امشب بودید.